سلام سلام علیکم سلام علیکم خوشحالم خدمت شما هم هستم، عرض سلامم دارم خدمت بینندگانتون. من یه خاطره ای رو بگم، حالا با همین بحث شروع بکنیم. من شاید مثلا 14-15 سالم بود، یه روزی امام به یه علتی منو صدا زدن رفتم خدمتشون. اون وقتا خیلی، حالا الان شاید بگم به صورت افراطی فوتبال بازی میکردم. ایشون 3 نصیحت به من کردن. یه نصیحتش این بود که درس بخون، دوم این که نمازتو بخون، و سوم اتفاقا گفتن همین فوتبال که بازی میکنی ورزش رو خیلی ادامه بده. خود ایشون البته به نوعی در سن خودش حضرت امام یک ورزشکار بودن. ایشون تا روزی که رفتن بیمارستان روزی 1.5 ساعت قدم میزدن، 3.5 ساعت مقید بود ایشون که قدم بزنن، و خیلی روی این بعد ورزش، حتی تو نجف بودن مواقعی که جاهای دیگه هم بودن، این ورزش 1.5 ساعت رو هیچ وقت ترک نکردن. از وقتی یادم میاد همیشه کیهان ورزشی خونه ما بود، لذا ما با فوتبال و با حاشیه هاش و با مسائلی که پیرامونش بود همیشه تو خونه عجین بودیم. مرحوم پدر منم خب خیلی به صورت حرفه‌ای فوتبال میکردن، تا حتی تیم شاهین اون وقت هم رفته بودن تمرین هم کرده بودن، ولی خب بعد به عللی که هم علل سیاسی داشت هم علل دیگه تحصیل و اینها و تغییر مسیر زندگی، از این فضا به شخص دور شده بود. ولی علاقه بود، به خصوص اون سالهای آخر که جام جهانی فکر میکنم 90 ایتالیا بود که خیلی هم با تعقیب دقیقی داشتیم میشستیم با هم نگاه میکردیم. حالا شما گفت درباره یکم درباره حاج احمد آقا، مرحوم حاج احمد آقا صحبت کنیم، که خب خیلی من فکرم چند وقت پیش تو برنامه 90 هم بود که عکسشون پخش شد که با تیم شاهین قوم بودن، اگر شاهین تهران بودن، حالا شاهین اون عکسو یادم نمیاد، ولی ایشون هم شاهین قوم بودن، بعد اومده بودن تهران، شاهین تهران هم تمرین کرده بودن با کاظم رحیمی. ایشون گوشه چپ بازی میکرد، اون وقتا تعبیر گوشه چپ میگفتن، حالا تقریبا میشه مثلا الان اگه بگیم پیستون چپ مثلا، یا یه ذره جلوتر مثلا بال چپ مثلا، مثلا حالا تعبیر بال چپ جدید تر شما درست کردید. همایون بهزادی هم یه زمان مثل که مربیشون بوده، هم بازی بوده، هم بازی بوده. تو ما اون وقت هم کاپیتان تیم ملی بوده، هم کاپیتان پرسپولیس که شاهین بوده فکر می‌کنم شاهین. اتفاقا سانت می‌کرد احمد آقا آقای بهزادی با اون سرای معروفش. مثلا من گفته بازی‌های بهزادی ندیدم، شما دیدی؟ من اون فیلماشو دیدم، ماشا دیدم دیگه. هست مگه فیلماش؟ خیلی کم، خیلی کم در استیو سفید خیلی ندیدم. حالا اگه لاولا برنامه پیدا کردی 2 دقیقه‌اش بزنیم ببینیم تو چند ثانیه‌اش. خب خود شما چی؟ خود شما 14-15 سالگی بعد تا کی ادامه دادید فوتبال جدی؟ من تقریبا تا 21-22 سالگی بازی میکردم، ولی هیچ وقت به صورت جدی که بشه نمیشد، به علل متعددی. یکی اینکه خب دیگه تقریبا از 17 سالگی من قوم رفتم و اونجا محیط برای این کار خیلی فراهم نبود، ولی تهرانم بعضا با همین رفقایی که داشتیم و بعضا بودن تمرین میکردم، تا بعد یواش یواش دیگه چاق شدیم، و وقتی آدم چاق میشه، البته الان لاغر شدم چند وقتی، ولی وقتی آدم چاق میشه دیگه انگیزش هم از دست میره. اما یه زمان یه سری همبازیت میگفتن دفاع خیلی خوبی بودی دارم. من بک آخر بازی میکردم، بعضا هم هافبک بازی میکردم. آره از سیستم 4-4 بازی میکردی اون موقع؟ اون وقت برای 4-4-2 بود، یعنی نمیشد، اومده بود 3-5-2 اینا، یه مثل 5-2 معروف شده بود، بعدش البته سیستمای دیگه هم اومد، ولی ما معمولا 4-4-2 بازی میکردیم. اون وقت بهش میگفتن سویپر، سویپر. آها شما سویپر بازی میکردی. با کسی تو رد نمیشد دیگه. چرا بزرگ تر از من بود رد میشد. خشن نبودید مثلا کسی رد بشه پاشو بزنی دستش؟ خشن نبودم ولی محکم بازی میکردم. با فیلمی چیزی نداره از اون موقع مثلا بازی؟ نه متاسفانه، اتفاقا خیلی هم اصلا اون وقتا
دوربینا به این صورت الان که نبود که الان همه دوربین جیبشونه به سین آقا که پسر شما داره با موبایلش فیلم میگیره اینجورا نبود خیلی، ولی نه متاسفانه فیلمی نداره. حالا البته فوتبال اینقدام خوب نبود ولی خوب بود دیگه. بعد نه حالا پسرتون هم که چند خوش پسرتم، این پسرتون که میتونه میگه استقلالیه که اشکال نداره که احمد استقلالیه. چند سالشه؟ احمد الان 16 سالشه. پدرش رفته دیگه یا به پدر بزرگش؟ نه پدر من حسابی طرفدار پرسپولیس بود. جدی؟ پس به پدرش رفته. بندین نمی‌دونی ما از یه طرف به این طرف بزنم. خب فکر کنم بیشتر حالا من واقعیت اینه که الان این بگم شما خودتم شاید به همین گرفتاری هستید، من خیلی دیگه برام فرقی نمی‌کنه. یعنی به خاطر رفاقت‌های زیادی هم که با هر دو تیم داریم واقعا برام خیلی تفاوتی نمیکنه. من حس میکنم وقتی به شما میگن مثلا پرسپولیسی هستی یا استقلالی هستی، درک میکنم ولی واقعا میگم واقعا خیلی چیز هم من الان واقعا هم علی آقای دایی خود آقای پروین هم از اون بر امیر قلنایی که با حضرت علی خیلی رفیقه همه اینا همه واقعا باشون رفیقم و اونا هم خیلی به من محبت دارن. جام جهانی فکر میکنید تیم ملی ما شانسی داره حسن آقا؟ حالا به همه به امید زندن دیگه، اگه قرار بشه به امید نباشه که نمیشه. الان واقعا توی سئول کسی احتمال نمیداد که این نتیجه به دست بیاد ولی خب به دست اومد. نفس حضور در اونجا خودش کار چیز بزرگیه، انشالله بازی های خوبی بکنن. حالا اینکه بخوان واقعا رشد از گروه صعود بکنند خودش بالاخره نقطه‌ایه، امیدواریم هم اتفاق بیفته، ولی بهتر از اون اینه که تیم دست پا بسته ای نباشن مثل اون عربستانی بود که اون دفعه 8 از آلمان خوردن. بله بله ماشاءالله تخت رو زدن. آقا کنکی یه زمان میتونی به عنوان کارشناس فوتبال هم بیاد تو تلویزیون. تو تلویزیون اصلا یه زمانی هم امرو الان دیگه اوکی شده. الان فوتبال کماکان دنبال میکنه دیگه؟ نه به شدت سابق. من قبلا خیلی بازی ها رو شاید هم آزادی هم امجدیه به شیرودی اون وقت قبلش مثلا امجدیه بوده شیرودی میرفتم خیلی بازی ها رو میرفتم ولی الان کمتر. چند ساله میشناختنتون یا نه؟ نه میشناختم، میفتیم از پشت این نرده ها بلیت میخریدیم این نه. چیزای آزادی هم این شیوای آزادی رو پیاده میرفتیم از این شیواش بالا. نه نمیشناختن و من خیلی اون وقتا تعقیب بیشتر میکردم. الان از به واسطه احمد و بعضا خبرهایی که میشنوم نتایج رو بعضا میشنوم. برنامه شمارم مقیدم و آخراش ببینم چون تا ساعت 12:30 این تراش خیلی نمیرسم، مطالعه داریم و پرداشت و درس بیدیم، ولی از اون ساعت به بعدش یه ساعتی بعضا نگاه میکنم میخوام خودم رو تو زمان نگه دارم خیلی اینه. ولی بازی های تیم ملی رو سعی میکنم حتما ببینم. خب بعد از این ما خوب بزنیم 12:30 به بعد واسه شما. آره مثلا از 12:30 تا 1:30 یه رو به 2 بعضن خوبه دیگه، بعدش دیگه بازم خیلی طول میکشه. این هفته هم زود تموم کردی؟ این هفته زود تموم کردم، بخاطر برنامه 7 بود اومدم دیدم تموم شده. از نظر اخلاقی هم به هر حال فضای فوتبالمون یه مقداری خوب نیست. من حالا واقعا نمیخوام متهم بکنم، خبرم ندارم، ولی این به هر حال خبرها و مسائلی که اخیرا مطرح شد در حوزه مسائل پشت پرده فوتبال نارو باید بررسی بکنن و ببینن آیا واقعا چه مقدار درسته. کمش هم بده وای به حال اینکه اگر بخواد زیاد باشه. در مورد نقد پذیری که نیست متاسفانه حداقل در جامعه ورزشی ما که با نمونه بارش شما بارها مصداق شده برنامه 90 دیدیم یه صحبت میکنیم شما مثلا چرا اینجوری الان؟ البته تو جامعه ورزش ما نقد پذیری از بقیه حوزه های زندگی بیشتره، یعنی باز تو اون مسئله خوبه. من البته بعضی موارد معتقدم زیاده روی هایی میکنید، یعنی هم به عنوان یه آدمی که بیننده بیطرفی که نگاه میکنم، ولی درصدش طبیعیه دیگه. حالا به هر حال کار رسانه است و طبیعیه، مقدارش آرام آرام تمرین میکنیم یاد میگیریم همه با هم دیگه. پس اشکالی نداره تو حوزه داوری. من یه دفعه دیگه به شما گفتم چه اشکال داره؟ شما به هر حال داور وقتی میره مورد نقد قرار میگیره از نظر عصبی زیر فشار قرار میگیره. یه بارم این بازی های بزرگ دنیا رو اونجا هم یه بازیاشو به نقد داوری بذارید ببین واقعا تو
موارد زیادی اونم اشتباه میکنن. خیلی سالهای قبل تو فینال جام جهانی بود دیگه، اون گل معروف 66 انگلستان، که از اونجا یا مثلا اون دستی که ضربه دستی که مارادونا زد به بازی با انگلستان، که خب اون یه اساسا پشتوانه سیاسی هم پیدا کرده بود دیگه، اون جنگ های جزایر فالکلند و مارا. این موارد خب شما تو این طیف مسائل اونجا هم داور اشتباه میکنن، یعنی داور ایرانی احساس کنه اگر اشتباه کرد یک فاجعه اتفاق نیفتاده، واقعا تماشاچی هم ببینه که داورهای بسیار درجه یک دنیا هم اشتباه میکنن. آره اما اینجا دیگه بس، بعد که بحث کارت به کارت کردن و نمیدونم قش کردن اینا که مطرح شد دیگه، اینا رو نکنید، باید واقعا بررسی کرد، همونجور که نباید واقعا اتهام زد به کسی، بایدم بررسیش کرد. تو اینم تو دنیا اتفاق افتاده، شما یادتونه یوونتوس اصلا سر همین مسئله یه بار اصلا سقوط کرد و موارد دیگه هم بوده تو جای دیگه، اینم اتفاق میفته وقتی شما یه همچین هزینه بالایی تو زمین رد و بدل میشه، تیم دست یک به تیم دست دو چقدر قیمتاش فرق میکنه اگر مراقبت نباشه، که البته بهترین نوع مراقبت مراقبت رسانه‌هاست، مراقبت افکار عمومی، که اون کنترل خود جامعه شناسا میگن کنترل نامحسوس جامعه نسبت به خودش، اگر این واقعا نظارت رو برقرار بکنیم خودش بهترین نوع نظارته. الان هم که از این اسم مطبوعات خیلی تو فضای ورزشی آزادن، البته مقداری بالاخره اونها ممکنه همین فساد احیانا در برخی از اونها هم باشه، اونم باید بالاخره به نوعی متأسفانه جایی که پول باشه فساد هم امراش هست دیگه، این طبیعیه، اونم مثلا از جزئه، مثل فوتبال که میگه داوری جزئشه، اینم جزئشه، اینم طبیعیه، طبیعت ممکنه هر مجموعه‌ای باشه، ولی باید مراقبت بکنه، کنترل بکنه. حالا رفتیم سراغ فوتبال خارجی، فوتبال خارجی هم بس خیلی مشخص دنبال میکنید جدی به نظر میاد؟ نه خیلی جدی نه، الان حداقل نه، قدیما چرا بیشتر، الان کمتر میرستم این کاغذ بگیر. رونالدو یا مسی در این حد که دیگه دنبال میکنید که مثلا طرف حد کدومشون بیشتر؟ مسی. مسی بعد بارسلون پس بتاب و نه رئال. نه خیلی فرقی بین اونا نمیکنه. آقا مسی رو دوست دارید؟ نه چیزم رونالدو رو هم دوست دارم، ولی در واقع میخوای بازیکن محبوبتون رو بگید الان هم مسی؟ یه موقعی به نظرم تو اوجش رونالدینیو بهترین بازیکن دنیا بود، شاید از دوره مارادونا و دوره حالا پدرم ما خیلی ندیدیم، فیلماش دیدیم، و اون رونالدوی قبلی، رونالدو اورجینال. آره رونالدو برزیلی. رونالدینیو بعضی واقعا بعضی از حرکاتش رو توپ کلا بازیکن فانتزی دوست داره، تکنیکی مکنیکی که اگه باشه توپ رد کنه شما دوستش دارید. بعدش میاد. نه خب خیلی هست مثلا شما خودت مسی یا رونالدو؟ من مسی. در این زمین با هم تفاهم ده. انشالله تو بقیهش هم پیدا هم. بعد خیلی ممنونم دیگه وقت شما هم فقط بچه اگه اگه یه بازی موندگار هم تو ذهنتون هست چه مهدیس باشگاهی هست از بازی ایران؟ باشگاهی بگیم آخه خیلی لو میره بازی های باشگاهی دو تا بازی بگیم، یکی اون بازی دو دویی که به دعوا کشید استقلال پرسپولیس، یکی همون سه هیچی که ناصر محمدخانی استقلالی‌ها رو زد، یکشو از این ور گفتیم یکی از اون ور، دو که مساوی گفتید پس این ورش دو دو اون شیرینیش از مساویش بیشتر از برد بود چون دو هیچ عقب بودن بعد دو دو شد. ده نفره بازی که ده نفره شد سه بازی ده نفره رو هم آره دیدیم، هم یه بازی بود. این پیروزی انقلاب هم بر شما هم بر همه مبارک باشه. به هر حال برنامه خوبیه، برنامه 90. شما به عنوان مجری و به عنوان اون کسی که در حقیقت برنامه رو اجرا میکنید قدر بدونید و ازش استفاده کنید، به خصوص که شما یک ویژگی خوبی هم که داری، یارو از تعریف کنم برنامه رو چیز بکنید، این که معلومه که وقت میذارید، یعنی معلومه تو مسلطید، همه اطلاعات دارید، وقت میذارید، خودش خیلی چیز مهمیه. حالا همه هم تا اونجا که من میدونم به سلامتی که دارید مشهورید و خودشون هم یه سرمایه یکی هم قدر بدونید. خیلی ممنون، مرسی از لطفتون و وقتی که گذاشتید. انشالله که موفق باشید، انشالله برنامه خوبی باشه. برنامه دلمون میخواست شب 22 بهمن
به نوعی مردم رو خوشحال کنیم. انشالله که خوشحال شده باشه. خیلی ممنون، مرسی. انشالله هر کسی موفق باشید. قربان شما. از دوستان شما این آقای فیلمبردار روشونه و بقیه هم از همه آقایون تشکر میکنم. ساعت 11 شب انشالله موفق باشید. یا این آب فقط شما بوده، ما آب نیوردن. آمین. از نظر بود بابای آب اصفهان بود که اصفهان بود آب دادم به بازیکن آبش. چی شد بالاخره؟ معلوم شد؟ معلوم. آخ چی شد؟ هیچ. آخ درست نباشد. عکس بگیریم من پاشم؟ نه شما هم بشین دیگه. آب بشین.